خب به نام خدا من یه ویدئوی سریع درست میکنم در مورد این بابا جاسمی زرگانی که ادعا کرده که خودرو آبسوز درست کرده. این ابتدا در یه نمایشگاه تو استان البرز 2 سال پیش تقریبا اسفند 95 اومده و این ادعا رو کرده که استانداری هم اومده ازش حمایت کرده. اینجا ببینید استاندار در بازدید از 15مین نمایشگاه بین‌المللی محیط زیست تازه‌ترین دستاورد علایالدین جاسمی زرگانی نخبه البرزی را رونمایی کرد. تهایی در مراسم رونمایی از خودرویی که با سوخت آب کار می‌کند با بیان اینکه بخش زیادی از آلودگی هوا به دلیل انبوه خودروهاست افزود، استان البرز به سهم خود برای کاهش این اینجا دقت کنید، حمایت استانداری البرز، تحت حمایت استانداری البرز، این چه مفهومی داره من نمیدونم. پول گرفته، اونا گفتن بیا این کارو بکن. آلودگی‌ها در صدد حمایت از مبتکران برای ارائه طرح‌های نو است. اولا اون چیزی که ما سراغ دادیم و خودشون هم گزارش دارن میدن اینکه اولین بار هست که در دنیا یک خودروی اون هم بدون اینکه تغییرات جدی و اساسی در موتور انجام بشود دیگه حالا ساعت‌هایشون در مورد مزایای خودرو آبسوز صحبت کرد و چقدر خوب است. آبسوزه برای اولین بار در جهان انجام شده. عرضم بزرگتون که در کشورهای مختلف این کار انجام شده، منتها کارهایی که در سطح جهان انجام دادن موتور ماشین رو عوض می‌کردن به دلیل اینکه هیدروژن سوختی است بسیار مهیب و کنترلش سخت بوده. اما در این سیستم ادعایی یه نکته وجود داره، اونم این که اگر دقت کنید به کارایی که این بابا داره میکنه، فقط خبرگزاری‌ها پوششش میدن و فقط هم ادعا میکنه. الان 2 سال داره این ادعا رو میکنه و تو این 2 سال کاری کرده فقط شلنگ گرفته دستش آب خورده، همونم ریخته تو باک ماشین رو روشن کرده. این پژوه، هر جا میره این پژوه رو خوش میبره. کار دیگه ای نکرده جز ادعا، کار دیگه ای نکرده. یعنی ما داریم علم داریم صحبت میکنیم، علم باید یه پتنتی چیزی باشه. هر وقتم بهش گفتن خب چرا نمیری مثلا پتنت تو ثبت کنی، گفتم میدزدن ازم. خارجی‌ها که منتظرن که پتنتمو بدزدن، داخلم نمیخوام فعلا ثبت کنم. این حرفای چرت و پرت این مدلی که حالا خارج اصلا اسمشو سرچ میکنی یه کلمه انگلیسی نمیاد، چه برسه به اینکه خارجی دنبال یه همچین آدمی باشه. یه خبرگزاری یه فارس و تسنیم هر دو یه پوششی دادن خبر اینو چندین بار و مهمترینش این خبره که این منبعش البته مال خبرگزاری لرستانه. اولین بار اینجا اومده. چه تاریخی؟ 2 بهمن 97. یه موضوعی تو این ادعانامه‌ای که اینجا دارید میبینید مهمه، اونم اینه که این بابا اینجا خودشو دکترای انرژی معرفی کرده. اینجا جاسمی زرگانی دکترای انرژی دارد و از سن 15 سالگی کار کرده. در مقطع تحصیلات خود رو بدون در کار شبانه انجام. البته اینجا توضیح هم داده که من اول خلبانی خوندم تو مرکز هوانوردی اهواز و بعد اونو رها کردم و رفتم دکترای انرژی گرفتم. شما کلا چند سالشه که مدتی خلبانی خونده، اصلا یه موضوع دیگه که اصلا ربطی به این موضوع نداره و ول کرده، برگشته رفته حالا 12-13 سال نشسته انرژی و مکانیک، نمیدونم دکترای انرژی خون که این اصلا خنده داره. من مطمئنم این صرفا همین ول کرده، داشته هوانوردی میخوند و همونم ول کرده و دیگه مدرک دیگه ای مطمئنم نداره. یه نکته که کلاهبردارا همیشه ازش استفاده میکنن رسانه هاست. الان ببینید یه سری رفته یه دونه اینستاگرام زده، همزمان تو تلگرام فعاله، تو تلگرام خیلی هم فعاله، 41,000 نفر اینجا فالوش میکنن، پستاش معمولا 100 کی بازدید میخوره. میبینید پستاش خوب دیده میشه، حتی کانال یوتیوب هم داره واسه خودش. ولی یه نکته هم خیلی جالبه که این آدم اصلا شما اسمش سرچ میکنی فقط خبرگزاری پرس تیوی ازش خبر زده که اونم تازه جاسمی رو زده قاسمی. حالا برای من اصلا مهم نیست که مثلا رضا رشیدپور این و بقیه کلاهبردارا رو دعوت میکنه تو برنامهش و پروموتشون میکنه به عنوان نخبه ایرانی، به عنوان نمیدونم جوان نمیدونم مطرح ایرانی و یه بار نمیپرسه آقا مردک تو مثلا خب یه داکیومنتی بده، یه سندی بده که ما بدونیم تو اصلا دکترا داری. ادعات اوکی، ادعات ما قبول میکنیم. یعنی صدا سیمایی که شما موقعی میخوای همینجوری بری توش و از 10 تا افغان رستم رد شی، 12 بار قرآن رو از اول تا آخر بخونی، بعد نمیدونم تو 20 حراست تست حراستی بشی، به این راحتی همچین کلاهبرداری راه میده و از بهترین ساعت تلویزیونی که با پول من و شما گردانده میشه استفاده میکنه برای پروموت کردنش. حالا این چه بدی داره؟ ببینید
دیوونه مثل این تو دنیا زیاده، کلاهبردار که یا دیوونن یا کلاهبردار، از این دو حالت اصلا خارج نیست. اگه دیوونه باشه که دوست داره دیده بشه و خب کاری هم با مردم نداره، بیازاره، خودم تو خبرگزاری باشه و از این کار لذت میبره. ولی خب اکثر اینا دیوونه نیستن، میان و از یه سری از حمایت ها استفاده میکنن. یعنی یا دولت رو مجبور میکنن که بهشون کمک کنه و میگن خب ما این تحقیقاتی داریم 20 سال طول میکشه و دولت مثلا 20 سال بینا پول میده. یا اینکه میان سراغ مردم، میگن مردم حالا مثلا ما میتونیم اینو نصب کنیم رو ماشینتون، ولی یه پروژه مثلا 5 سال است، هر کس که زودتر ثبت نام کنه و پول بده اون زودتر ما بهش میدیم. بعد مثلا یعنی گفته تا اون مرحله هم رفته، به همه گفته 600,000 تومان این هزینه نصب بشه. بعد مثلا میاد میگه 100,000 تومان اگه بدید، هنوز اینو نگفته، این تو مرحله فقط اعلام کرده 100,000 تومان اگه بدید شما در اولویت نصبید. خب شما ببینید چقدر از مردم، متاسفانه مردمی که همیشه دنبال چیزای مفتن، سوخت مفت، انرژی مفت، بدو میرن دنبالش دیگه. از روی آمار کانالش میتونید بفهمید که چقدر دنبالشن. میبینید برای همه جذابه، سوخت مفت برای همه جذابه، بدو دنبالشن. و اینجا لیست تازه دکونای دیگه که هوا کرده، یعنی یه رو متخصص به جای که الان فوکوس کنه رو کارش، دارید میبینید که فقط دنبال مدیاست، اینکه این ور اون ور دیده بشه. خب بذار ببینیم اصلا یارو کیه. این سال 95 یه شرکتی ثبت میکنه با داداشش و دوستش به اسم مبتکران ایده‌های انرژی. ایوب جدیدزاده ایشونه، شمس الدین جاسمی زرگانی هم که داداشش ایشونه. جفتشون هم دانشگاه آزاد اهواز به گفته خودشون درس خوندن. حالا چی خوندن رو من نمیدونم. حالا یه نکته دیگه، اونم که فیسبوک این بابا رو من نگاه میکردم، علادین نمیدونم جاسمی زرگانی تا 2013 کاپیتان بوده. میدونید عکس می‌ذاشته تو فیسبوک و حال میکرده با اینکه کاپیتانه و داشته اون دوره هوافضا رو طی می‌کرده که خودش میگه انصراف دادم. این 2013 هنوز تو قوطی بوده، بعد 2013 انصراف داده. بین 2013 تا 2 سال بعد که این اختراع رو به مردم اعلام کرده دکترای انرژی گرفته. یعنی بین یه سال و نیم 2 سال این دوست عزیز ما دکترای انرژی گرفته. توی آخرین کار جالبی که این دوست کلاهبردارمون کرده اینه که رفته بنیاد انرژی جاسم زرگانی رو توی سازمان ثبت اسناد و مدارک ثبت کرده. حالا بماند که درست غلط املایی داره نداره، ایناش بماند. یه نکته خیلی جالب و بامزه داره، اونم این که اینجا نوشته برای گازی که از طریق فرآیند سامانه آبسوز تولید می‌شود ترکیب جدیدی است که ما برای تقریب به ذهن با آن هیدروژن میگفتیم، نام جاسمی زرگانی پرشین گاز انتخاب کردید. یعنی ایشون یه گاز درست کرده و اسم گذاری کرده گازشو. یعنی جدول مندلیف و اینا رو میفهمه. یه قول یکی از دوستان میگفتش که اون فیلمه بود که میگفت این یارو استاد پروفسور بین عدد 8 و 9 عدد باقر رو اختراع کرده. میگن 8 باقر 9. اینم گاز اختراع کرده برامون. اصلا یه وضعیت اسفاری که دارید میبینید و مردم هم متاسفانه دارن فالو میکنن و دنبال اون انرژی مفتن. بذارید بریم ببینیم که دیوونه کلاهبردار شبیه این آیا تو دنیا هست یا نه. یعنی این کاری که این داره میکنه جدیده تو بحث کلاهبرداری تو دنیا، یا اینکه ایشون نفر چندمه. یه سرچ که تو اینترنت بزنید موارد مختلفی رو میبینید از آدمایی که ادعا کردن که میتونن از آب به عنوان سوخت استفاده کنن. یکیش مثلا یه دنیس بودی که اینجا دارید میبینید که این یه مدت به اسم یه شرکتی ادعا کرده و بعدم دیگه استاپ کرده، دیگه در این مورد صحبت نکرده. یکی دیگه اینجا یه شرکتی بوده به اسم جنسیس ورلد انرژی که این اومده همین ادعا رو کرده و از مردم پول گرفته. گفتم بهتون یه گروهی کارشون این که سرمایه جذب کنن با یه همچین ادعایی و مردمی که دنبال چیزای مفتن بدو برن سرمایه گذاری کنن تو شرکتشون که این 2.5 میلیون دلار سرمایه جذب کرده که البته بعدا هم نتونسته چیزی به مردم بده، مردم سوش کردن و اینجا میبینید که یه دادگاهی توی نیوجرسی هم به 5 سال زندان محکومش کرده و 400,000 دلار هم جریمش کرده. یه بابای دیگه تو سریلانکا اینجا وجود داره، تو 2008 که همچین ادعایی کرده که اینم همونجوری که میبینید بازداشت شده، چند ماه بعدم به جرم کلاهبرداری تو بحث سرمایه‌گذاری محکوم شده. یه دانیالی هم اینجا داریم که اینم تو سن 82 سالگی انداختن زندان، 20 سال زندان گرفته که اینم یه دیوونه دیگه بوده که گفته من یه همچین کاری میکنم.
ببینید اینم به جرم کلاهبرداری فراد بازداشتش کردن. یکی دیگه هم داریم توی پاکستان، آقا بقا رحمت، که این خیلی پاکستانی‌ها رو اذیت کرده. من داکیومنتشو میخوندم، خیلی ها فکر کردن این راست میگه، نمیدونم ازش ویدیو ساختن، بعد یه گروهی از دانشمندان حتی حمایتش کردن، هیچکی ندیده بودا حمایتش کردن و در نهایت اون تیمی که رفتن بررسی کردن گفتن آقا این یه فراده، اصلا شدنی نیست، این قوانین ترمودینامیکو داره زیر سوال میبره این چیزی که این یارو داره میگه و دیگه هم ازش خبری نیست. الان ازش خبری نیست که حالا با هم میریم عکس‌ها رو میبینیم، مثل عجیب برای خودش یه داستانی شده تو پاکستان. خب بذارید عکس‌ها رو ببینیم. ایشون از همه معروف‌تره که قدیمی‌تر از همشون هم از تقریبا، به علت اینکه مرد، یعنی بعد از اینکه ادعا کرد دادگاه محکومش کرد، به علت ادعای دروغینی که کرده بود دادگاه محکومش کرد. یعنی دادگاه به صورت بای دیفالت که نمیتونه کسی رو محکوم کنه که همچین ادعایی کرده، که اینا میرن پول جذب میکنن، یعنی میرن تو مرحله‌ای که یا از دولت پول میگیرن یا از مردم پول میگیرن و نمیتونن چیزی بهشون بدن و اون موقع محکوم میشن. یعنی باید زودتر جلوی همچین کلاهبرداری گرفته بشه یا حداقل پوشش خبری داده نشن که متأسفانه اتفاق نمیفته. این میره تا مرحله که تبدیل به خونریزی بشه. این بابام زمانی که محکوم شده 1 سال بعد مرده و این معروف ترینشونه که حالا یه سری شایعات وجود داره که مافیای نفت اینو کشته و این حرفای چرند و پرندی که میسازن دیگه، کار خودشونه این حرف. اینم اون پاکستانی است که میبینید. این دیگه خیلی پاکستان رو ریخته به هم، در این حد که مثلا یه سری ریختن تو خیابون که آقا وقار ما رو نجات بدید، ازش حمایت کنید، آزادش کنید. یه کیت گرفته دستش، میگفت از این که دیگه اصلا خیلی راحت بوده، کلا یه کلمن گرفته بوده دستش، میگفت اینو وصل کنی به ماشین حله و توی برنامه زنده نتونسته اجرا کنه و اینا و الان ازش خبری نیست، یعنی متواریه فعلا. در هر حال مردم ساده نباشید، گول این داستانا رو نخورید. ببینید فرم درست کرده، فرم ثبت نام، داره اطلاعات مردم رو جمع میکنه، حتی مدارک هویتی رو هم داره جمع میکنه، شماره خود رو، کد ملی، شماره شناسنامه و حالا کی اینا رو تبدیل کنه به یه کلاهبرداری. همین الان به صورت پیش‌فرض داره کلاهبرداری میکنه، چون اطلاعات مردم برای چی داری تو ضبط میکنی؟ و علت این که مردم این سایت و این آدمو میشناسن کیه؟ علتش رضا رشیدپوره، علتش خبرنگار تسنیمه، علتش خبرگزاری فارسه و اینها، صدا سیما و ایشون این آقای استاندار البرز، اینا همه از نظر من مجرمن، چون اینا این آدمو گندش کردن و این آدمو نشوندنش که حالا یه سری مردم بیچاره هم دنبال اینن که چیز مفت کاسب بشن، بدو میرن توی فرمای که این یارو درست کرده ثبت نام میکنن. این سایتش حالا اصلا مهمی که سایت امن هست نیست، اطلاعات مردم توش کجا داره ذخیره میشه، مهمی که اصلا چرا داره یه همچین اطلاعاتی رو ذخیره میکنه. در هر حال گوری همچین چیزایی رو نخورید، همچین چیزی وجود نداره آقا در دنیا. متشکرم.